اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. چند مطالب درباره ولنتاین دی در خدمت شما عزیزان و مخصوصا خدمت جوانها چی خواهرها باشه و چی برادرها باشه میخوایم بیان کنم. یک فرهنگ غربی و یک فرهنگی که پشت افسانه و پشت سوای بی‌حیایی و بی‌راروی و بی‌عفتی دیگه هیچ چیز کارفرما نیست. این روز را که تاریخش وقتی تو منی او تا چندان تاریخی محکم و مستندم نیست. وقتی که در روم باز واقع شده خود یک نفر ولنتاین بوده یا که در بعضی کشورها بعضی از ملکها پرنده ها جفتگیری میکردن، اونها را افسانه شیر بیان مونن، تاریخ شیر بیانن، داستان هاش بیانن. لذا ما نمیخوایم که داستان زیر یا تاریخ شیر که مفصل بیان کنم، لیکن یک چیزی است که این فرهنگ دمنی مختلف دنیا منی مختلف ممالک رواج پیدا کرده و دمنی پاکستان هم چندی که علما و بسیاری از اونهایی که طرفدار اقدارهای انسانی و ویلیو هستند و خود عفت هستند و خود باحیا هستند، اونها اینا را که کندم کردن و اظهار براعت کرده از این چیز، اظهار بیزاری کرده. لذا بعضا میخوایم چند مطالب را در خدمت شما بگم که در این روز خبر هستین که یک عاشق و معشوق خوره یا معشوق عاشق خوره یک دیگه خوره باید گل بیده و اظهار محبت کنه. اسلام چی میگه زنی من برای از این ولنتاین دی کی؟ خب موز اول ما ایتر بیان منم که اسلام اظهار محبت کدوره. اسلام برای ازی که گو کس گیفت بیدی، برای ازی که گو کس تحیف بیدی، یعنی اورال کلی اسلام گیفت دوره و اظهار محبت کدوره ایراد بدنامو گشیره و امیتر زنشوی کی عرسی منا تمنی قرآن وقتی متوقونیم و جعل بینکم مودة و رحمه، یعنی ما بین شما ما خود ما قرآن یعنی خدا ما بین زن و شوهر مودت و محبت ما برقرار کدوم. لذا اسلام دینی آشتی است، دینی محبت است. تحیف و هدیه را دور طرفشی که است بسیار توجه میده و یکی از راهایی که کینه را دور مونه، حتی مگه گو کس کدیگو شخص اگر کینه داره میخواد کینه را دور کنه مگه برور گیفت بیدی، برور هدیه بیدی. لذا از اون طرف که تو کنی واقعا هر انسان تشنه محبت هم است، تشنه ازی است که گو کسی را گیفت بیده، گو کسی را هدیه بیده. لیکن اسلامی هیچ وقت تایید نمونه که در زمره ازی در زیراه مثلا ولنتاین دی ولی مانند چیزایی که بی حیایی را پروموت مونه در ویج مونه و شعائر غیر دینی است، اینجا باید گو کس دیگر گیفت بیده، یک بچه که یک دختر را که گیفت بیده که منی خونه عاشقی که برگزار کردن و برقرار کردن. مویر یک فرهنگ غیر انسانی مگی، مویر یک فرهنگ غربی و مگی که اینها نتیجه ازی کار فساد و بی‌راروی است و فساد و بی‌راروی هم که است زیاد مونه. لذا حساسیت را باید نسبت به زیرو روز مونیشو بدی و کوشش میشونه که میتونه الحمدلله بعضی از خواهرای مذهبی و بعضی از برادران مذهبی، جوانهای مذهبی این روز را که روز حیا نامگذاری کرده. لذا یک شعائر شیطانی است که ما هیچ وقتی را پروموت نمونیم. بعضی ممکنه بعضی ایتر بگه که دمی روز سوشال میدیا انسان میگنه که انسان در این روز زن خوره که است گل بیده، انسان در این روز خواهر خور که است گل بیده، اظهار محبت که است کنه. اسلام اظهار محبت گفتم که و جعل بینکم مودة و رحمه گفته. انسان خدا انسانار گفته سیله رحم کنین، اشتدارار که است ما بین چی روابط که است برقرار کنین، حتی قطع رحم را از گناهان کبیره شمرده و نه که قطع رحم من عمر شی کوتاه میشه. لیکن نکته که باید توجه کنیم، یک چیزی که شاعر غیر دینی جور شد، یک چیزی که فرهنگ غیر دینی و اسلامی و غیر انسانی جور شد، حتی در او روز که بعضی سوال مونه زن خورم که باید گل ندیم در حساب امزی روز. چرا؟ چون که روز خود به خود پروموت میشه. وقتی که پروموت شد از او بعد بی‌راروی که است می خود می از خاطر امزی پروموت شد و بی‌راروی که است زیاد میشه. حتی خوار خورا که است امروز مو باید گل ندیم، مردا باید زن خور که است گل نده، باید زن که است مردا که است مردای خوره، این شوهرای خور که است گل نده. قطعا در این روز اصلا گلش داده نشنه، یعنی در این روز فقط.
زیر توجه کسی داشته باشیم. قرآنم ازول قرآن میگه که بھائی مو شعائر الله را باید زنده کنی، مو اعیاد را، مو دین ایدهایی که اسلام گفته، روزهایی که اسلام مقرر کرده اونها را مو باید زنده کنی. قرآن میگه و ما یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. اونایی که شاعر دینی را، ایدهای اسلامی را، روز ازدواج حضرت زهرا سلام الله علیها هست یکم ذی الحجه که امام علی علیه السلام اون روز است که شما دیگه خود معین کنین و گل بدین یا دیگه خود شوهر کدی زن خود گل بده، زن کسته که شوهر خود کسته محبت را اظهار کنه، برار کدی خوار خود کسته اظهار محبت کسته کنه، کد ما بابی خود کد والدین خود کسته روزی عید تیر رجب که مایه درو برای ازی روز شما معین کنین بابی خود بورن هدیه بدین، گیفت بدین. روزی که 20 جمادی ثانی که تیر شد او روز که مادر خود که روزی گیفت انسان بده، زن خود که انسان گیفت بده، چون اینا شاعر دینیه. شما تو کین پس پشت از وقت که مو تاریخ تو خمونی افرادهایی که است قرار گرفته این روزها که اونها انسانهای کامل است، مظهر صفات پروردگار اعلام منیزه تجلی مونه. اذا مو د این روز که است این روزها را باید معین کنیم. مو قطعا و قطعا نمیخوایی که حیوانی آزادی پروموت شونه، مو قطعا نمیخوایی که اقدارهای الهی و اقدارهای انسانی پروموت کسته شونه. تازه از اون شما تو خکین یک علیده موضوع هم هست که ما برها ویدیوم جور کردم که عشق دختر و بچه مابین چی بسیار مسائل های ایجاد مونه، خودکشی ها شده و خانه ها تباه و برباد شده. بعضی از بچه ها که دخترها را زندگی شیر تباه کرده، اونها را پرگننت کردن از بچه بس علت دوره. خب اینها امی ثمرات امزی روزهای بی‌حیایی است که منجر به تباهی خانواده ها میشه، منجر به بربادی که فامیلیا که است میشه. و خود امزی در یورپ اگر تو کنیم مسئله سکس را، مسئله جنسی مسائل را و سکس هراسمنت اگر تو کنی یا جنسی تشدد کی مگشیر بسیار زیاد شده. ساوت افریقا اول نمبر است، سویدن دویم یا سوم نمبر است جنسی تشدد. امریکا از منی هر 5 زن یک زن یا 2 زن که است اونها مورد تجاوز جنسی قرار میگیره. خب اینا از خاطر چی است؟ از خاطر امزی مسائل های بی‌روی است که به نام محبت، به نام ازی که دیگه خور گول پیش کنی، هدیه پیش کنیم و گیفت پیش کنیم و کردار تو نکنه نزوله. اگر یک بچه که یک دختر محبت مونه، اگر یک دختر که یک بچه اظهار عشق مونه، خب فقط اگر د گل مسئله حل شونه خو ایتنه امنی نیست. بسیاری از دیگه شرایط را کرایتریا را باید تو کنه برای ازدواجی زندگی خو. لذا مو باید شاعر دینی را باید زنده کنی که امیدوارم مختصر مطالب پراکنده که درباره از ولنتاین دی گفتم اینا مفید ثابت شده باشه و مو بتنی معاشره خود را به طرف اقدار ببری، معاشره خود طرف ویلیوز ببری، معاشره خود طرف عفت ببری، معاشره خود طرف حیا ببری. و واقعا بسیار جای افسوس است که بسیاری از افرادها و جوانها را ما من سوشال میدیا میگنم، من بعضی از گروپ ها میگنم که اینها این مسئله را خواسته یا نخواسته تو پر پروموت مونمی خود ولنتاین دی را که اگر ولنتاین دی پروموت شد و مطابق اکثر مجتهدین که ما فتوایش تحقیق کردم حرام است و جایز نیست. اگر پروموت کرد کس ایرا تا قیامت را اگر هر کسی از این پروموت شده است تو رفت گناه مبتلا شد تو د گناهش آلوده هستی و یعنی تو د گناه شامل هستی. سوای روز در قبر قیامت است تو جواب باید بدی، است تو سوال میشه تو باید جواب بدی. پروردگار علم معاشره از مر طرف اقدار ببره، معاشره از مر طرف اخلاق ببره، معاشره از مر طرف حیا ببره که خانواده ها تباه نشنه، معاشره مو تباه نشنه. و مانند پروین ولی دخترو مانند ازی خلجی ولی اسکندرال ها که است دیگه پیدا نشنه. اثرات ولنتاین دی که است اینمی چیزا هست که مو دمنی معاشره خو مینگرنی، دمنی تیک توک انسان مینگرنه دخترو را که سرلوج است و چی کارها که نمونه نیموریان شدن تقریبا. خب اینا امی اثرات امزی فرهنگای غریبی است که معاشره از مترفزی بربادی در موره و غیرت را از معاشره از ختم مونه، غیرت دینی را ختم مونه، غیرت ناموسی را که است ختم مونه. خدا موره دستهای از مر بگیره که معاشره مترف اقدار ببری. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.